سلام عرض کنم خدمتتون. با جلسه 18 از آموزش رویت معماری در خدمتتون هستم. در این جلسه میخوایم با هم صحبت کنیم در مورد اینکه چطوری یک دیوار داخلی ترسیم کنیم، یک دیوار خارجی ترسیم کنیم و این دیوارها رو بیایم با هم لایه بندی هاشون رو انجام بدیم. خب قبل از اینکه بخوام تدریس رو شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم که اگه از یوتیوب ما رو تماشا میکنید کانال ما رو دنبال بفرمایید، سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو لایک بفرمایید. اما اگر از آپارات ما رو دنبال میکنید ازتون خواهش می‌کنم که ویدیوها رو لایک کنید و روی دنبال کردن کلیک کنید تا حامی ما در ادامه ضبط فیلم‌های آموزشی و این مسیر باشید. خب طبق روال معمول من ابتداء پاورپوینت این جلسه رو باز کنم. خب دوره آموزشی رویت جلسه 18 تعریف دیوارهای داخلی و خارجی. خب میخوایم بیایم با هم یک دیواری رو تعریف کنیم، مشخصاتش رو بدیم، با آیکون هایی که اینجا داریم یه مقداری آشنا بشیم. کلیاتی رو بهتون میگم و تا اینجا. خب تا اینجا داشته باشید تا من وارد رویت بشم، بعد این دوره پاورپوینت رو مراجعه میکنم. خب من وارد رویت شدم. ابتدا میخوام وارد دستور وال بشم، روی دیوارم کلیک میکنم. یک دیوار ساده 20 سانتی رو انتخاب میکنم، جنریک 200 میلیمتر و اینجا گزینه اری تایپ رو میزنم. پس این مسابقه ترسیم نرفتم، دیوار رو انتخاب کردم، گزینه اری تایپ رو زدم. میخوام دیوار تعریف کنم، پس روی داپلیکیت کلیک کنم، اینجا بزنم وال. حالا میخوام دیوارم مثلا دیوار خارجی باشه، اینا نوع استایی قبلا توضیح دادم. اکستریور مثلا دیواره من مثلا قراره یه دیواری باشه کلا مثلا بشه 240 میلیمتر، دیوار 24 سانتی. یه دیوار خارجی 24 سانتی میخوام تعریفش کنم. خب اوکی رو میزنم. اینجا وارد ادیت میشم. خب توی بخش ادیت که وارد میشم میخوایم یه مقدار با این پنجره با هم آشنا بشیم. میگه فامیلی بیسیک وال، یعنی فامیلی شما با بیسیک واله. فامیلی ها رو بهتون توضیح دادم، بیسیک وال ها، کرتین وال ها، استکر وال ها همه رو توضیح دادم. تایپتون از نوع دیوار خارجی 24 سانتیه. میگه الان ضخامت دیوار شما 20 سانته، چون دیوار من فقط یه قسمت داره که خودتون توضیح هست این قسمت چیه، با ضخامت 20 و رزیستنس و ترمال مس هم براتون مهم نیست، به جاشتون توضیح میدم. اما بیایم سراغ این پنجره که این پایین داریم. یه قسمتی داره به نام اینتریور ساید و اکستریور ساید. من کاملا در مورد اینتریور ساید و اکستریور ساید ها در جلسه گذشته بهتون توضیحات رو دادم و الان میدونید چیه. اما میخوام 2 تا لایه خارجی داشته باشم، 2 تا لایه داخلی داشته باشم. اینجا اینزرت رو میزنم و 4 لایه اضافه میشه. روی یکی از لایه ها قرار میگیرم، آپ رو میزنم، به بالا میره اکستریور ساید، دوباره لایه بعدی رو انتخاب میکنم، دوباره آپ رو میزنم. 2 تا اکستریور ساید دارم، لایه رو انتخاب میکنم، داون، یه اینتریور ساید، دوباره داون، یه اینتریور ساید دیگه هم دارم. خب بسیار عالی. الان لایه های من تعریف شدن، 2 تا لایه بیرونی، 2 تا لایه داخلی. خب مثلا من یه ملاتی دارم مثلا به ضخامت 2 سانت و
مثلا قراره یه آجری روش بیاد، مثلا به ضخامت 10 سانت. خب 10 اینجا زیاد میشه، من مجبورم اینو 4 بزنم. خب بعد دوباره من یک از سمت داخل مثلا یه لایه گچ و خاک دارم 2 سانت و مترش رو ندادیم و یه لایه رنگ دارم 1 سانت به این شکل. خب اومد الان دیوار رو توی هم پریویو که می‌بینی برای من لایه بندیش رو انجام داد، یه لایه بندی رو انجام داد. حالا میخوام بیام چیکار کنم؟ میخوام بیام به این لایه ها متریال بدم. میخوام بگم اول قبل از اینکه بخوایم متریال بدیم بریم مایوس ببینیم، میگه توتال تیکنس شما جایی که موس من قرار داره میگه 29 سانته، ولی من گفتم دیوارم 24 سانتی، پس 5 سانت اضافه دارم، پس دیوار هسته مرکزی میکنم 15 سانتی. خب الان توتال تیکنس منم شد 24 سانت، پس الان با دیوارم کامل همخونی داره. بریم برای متریال دادن. من یه متریال دارم، اول گفتیم یه هسته مرکزی داره. فرض کنیم یه هسته مرکزی یک دیوار بتونی دارم، کانکریت رو سرچ کنم، این رو میذارم روی کانکریت کست این سیتیو. خب این برای من چیکار میکنه؟ هسته دیوار من رو بتونی میکنه. حالا میخوام ملات بزنم، دوباره اینجا میزنم، میزنم روی کانکریت، مثلا میام چیز رو انتخاب میکنم، با همین مزونری میتونم چیز رو به صورت ملات هم مثلا بدم اینجا. بعد از اون میام اینجا یک لایه آجر انتخاب میکنم، ریکو دادم، میام پایین، ببینید جیپسوم همون گچ و خاک جیپسوم والبورد رو میذارم، این میشه گچ و خاکم. یه رنگم میذارم، پارکینگ استریپ، مثلا یه رنگ زرد رنگ مثلا برای این انتخاب. خب الان همه لایه های من متریال گرفتم، بتون رو گرفت، ملات رو گرفت، آجر رو گرفت، گچ و خاک رو گرفت و رنگ زرد رو گرفت. پس الان متریال دادم به کارم، هم سطح خارجی هم سطح داخلیم تعریف شد. اوکی میکنم، یه اوکی دیگه میکنم، میام اینجا یه ترسیم دیوار رو انجام میدم. خب اینو میذارم روی شیدد، اینو میذارم روی مدیوم یا فاین، حالا فرقی نمیکنه. ببین الان داره لایه های دیوار منو به من نشون میده همونطوری که میبینید و من میتونم در ادامه باز با دستور وال دیوار رو ترسیم کنم. خب بریم سراغ قسمت بعدی. میخوام در مورد چی صحبت کنیم؟ بریم پاورپوینت رو بیاریم. من اومدم بهتون داپلیکیت رو گفتم، پریویوش رو زدیم، ادیت کردیم، فضای بالا پایین بهتون گفتم، اکستریور و اینتریور رو بهتون توضیح دادم و اینکه خدمتتون هستم که توضیح دادم چطوری به اینها متریال بدید، اینسرت رو زدید، دان و آپ رو زدید و ضخامت رو تعیین کردیم، ضخامتمون رو برابر کردیم با ضخامت مجموعه‌ای که میخواستیم. اومدیم متریال ها رو دادیم و اینجا دیگه
بریم حالا یه دیوار دیگه بخوایم با هم ترسیم کنیم. میخوایم یه دیوار داخلی ترسیم کنیم. برای دیوار داخلی من چیکار میکنم؟ برمیگردم همینجا روی وال، ادیتو میزنم، یه داپلیکیت ازش میگیرم، اینو میدم مثلا اینتریور، اینو مثلا میدم دیوار 15 سانتی. اوکی میکنم، میرم تو ادیتم. حالا میخوام اینا دیگه مثلا بیرون و داخلش یکیه دیگه فضای بیرونی نداره دیوار داخلی که دو طرفش یکسان. مثلا اینو کپی میکنم، گچ و خاک رو میدم به این لایه، بعد از اینجا رنگ رو هم میدم به این لایه. حالا اندازه ها رو یکی میکنم، خب حالا کل ضخامتم شده 21 در صورتی که میخوام 15 باشه، پس 6 تا اضافه دارم، اینو میکنم 9، الان شد 15. اینو اوکی میکنم، یه بار دیگه رو اوکی کلیک کنم. الان برای من دیوارای داخلیمو ترسیم میکنه به این شکل که میبینید. میتونم باهاش دیوار داخلی ترسیم کنم. خب بریم ادامه بدیم. یه ادامه پاورپوینتمون رو ببینیم. حالا میخوایم در مورد چی صحبت کنیم؟ میخوایم در مورد ستون فانکشن صحبت کنیم. ستون مهمیه، گوش کنین، آیتم های مهمی رو میخوایم توش بگیم. میخوایم قسمت استراکچر، سابستریت و ایر لایر و فینیش 1 و 2 ممبرین هم بهتون بگم. بعد میایم حالا بگیم اینها چه نکته هایی داره که برمیگردیم با هم میبینیم. خب من میام تو رویتم، دیوار رو میزنم، روی دیوارهای خارجی میرم، ادیت تایپ رو میزنم، اینجا ادیت رو میزنم و اینا لود میشه. حالا نگاه کنید، من الان یه قسمت فانکشن دارم. فانکشن من الان یه باز که میکنم، نگاه کنید قسمت استراکچر داره، سابستریت داره، ترمال ایر لایر داره، فینیش 1 و 2 داره و ممبرین لایر. چی میخواد بگه؟ میخواد بگه این دیوار شما یه دیوار سازه‌ایه یا سابستریت. سابستریت یعنی این بچه خارجی هست، نگه دارنده این قسمت رو بهش میگه سابستریت. یعنی مثلا توی کار خارجی مثلا ببینیم، مثلا فرض کنیم رانرهای LSF، استاد رانرهایی که تو LSF وجود دارن، یه دو سابستریت نگهدارنده پانل های گچی هستن، یا سازهایی که مثلا پشت سازهای چوبی میخوره نگهدارنده اون سازها هستن، میگن سابستریت. حالا مثلا توی این مثال ما میتونه مثلا این لایه در حقیقت ملات ما برای آجر در حقیقت نگهدارنده این آجر باشه و یک سابستریت باشه. اما ترمال و ایر لایر در حقیقت برای چی هستش؟ فیلتر هوا هست. فینیش 1 و 2 برای نازککاری شماست و ممبرین لایر هم که عایق این باشید، عایق هوای این عایق رطوبتی شما هستش. خب ما باید چیکار کنیم؟ لایه مرکزی رو بزنم رو استراکچر، چون سازه‌ای دیوار من. حالا سازه‌ای حتما معنی نیست که کاربرد سازه‌ای داره ها، ممکنه جدا کننده باشه ولی سازه‌ای باشه، بتونیه مثلا.
حالا لایه های بعدی من مثلا من میام اینجا میزنم این فینیش یکه، اینم مثلا فینیش یکه، اینم فینیش نازوکاری یکه، اینم نازوکاری یک. یه نکته اینجا هست، اینو باید همیشه یادتون باشه که بعد از اینی که این میگه باید توی اینها عددهای ما زیاد بشه. یعنی اگر نمیتونی اینجا 4 باشه، خب یعنی اینجا رو شما 4 بذاری، اینجا رو 2 بذاری، خب اینو بخوای اوکی کنی ازت ایراد میگیره. میگه شما مثلا بذار برای مثال بزنم بفهمی، مثلا نمیتونی اول بگی خب من یه دیوار سازه‌ای دارم، بعد یه نگهدارنده سطح نهایی دارم، دوباره یه دیوار سازه‌ای دارم. خب اصلا معنی نداره، من خواهم اوکی کنم ایراد میگیره. من میگه نمیتونی یه دیوار داری، دوره نگهدارنده هیچی هم نداری بعدش، یعنی فینیشی نداری، بعدش اومدی دوباره یه سازه‌ای داری. خب نه، پس این شماره ها باید به ترتیب زیاد بشه، حالا چه به سمت بالا چه به سمت پایین باید زیاد بشه. اما یه نکته رو نگاه کن، میتونن همشون یک شماره بگیرن، میتونن همه 1 باشن، میتونن همه 4 باشن، یا میتونه این 1 باشه بقیه 4 باشن، به این ترتیب میتونه باشه. و اصول درست شماره گذاری رو هم بهت بگم. اصول درستش اینه که شما، من 2 تا لایه اینجا بذارم، البته اینجا من داون کنم، یه لایه دیگه هم مثلا بذارم و برای توضیح این 2 تا رو گذاشتم. نیا کن، من اینجا میتونم بیام بگم آقا لایه های من فینیش 1 فینیش 1 فینیش 1 آخریش چیه؟ فینیش 2 به سطح آخر که میرسم. مثلا فرض کن 4 تا زیر لایه دارم، بعد سطح آخر رو دارم. این یه حالت درست شماره گذاری. یه حالت اینه که اولی رو بذار فینیش 1، بقیه رو بذار چی؟ فینیش 2. شما این 2 مدل رو، 2 مدل استاندارد برای تعریف های فانکشنتون. خب من حالا به اینا نیازی ندارم، میام اینجا مثلا اینا رو بزنم فینیش 1، این فینیش 2، این فینیش 1، این فینیش 2. حالا به شماره های من 1 4 5 1 4 5 الان اوکی کنم هیچ ایرادی نمیگیره، اوکی میکنم. ببین الان اتفاق چیه؟ نگاه کن، این لایه من در حقیقت، من بخواین یه جوری شما بهتر معلوم بشه، نه تو همه حالت همه بهتره. به این لایه من، این دیوار من رفت داخل این دیوار من، با هم تداخل پیدا کردن. حالا میخوایم بیاییم با هم ببینیم چرا با هم تداخل دارن. این تداخل به خاطر اینه که لایه های این 2 تا دیوار با هم همخونی ندارند، وگرنه شما نباید این لایه نازوکاری داخل این، که این اشتباهه. اگه بخوای همخونی داشته باشن باید چیکار کنی؟ باید بیای اینجا این دیوار رو انتخاب کنی، ادیت تایپش رو بزنی، بری اینجا ادیت این رو بزنی، اینو گذاشته بودی فینیش 1 فینیش 2، این هم گذاشته بودی فینیش 1 فینیش 2. حالا اوکی کن، اوکی کن، برگرد. ببین الان درست شد دیگه، تداخله بین رفتش و نازوکاری شما با این نازوکاری این لبه یکی شد. خب این هم توضیحی بود که باید خدمتتون میدادم. خب یه چند تا نکته مونده، اینا هم بهتون بگم. حالا نکته ها چیه؟ ببین من اینه که بهت گفتم 2 تا لایه چرا به هم 2 تا دیوار وصل نمیشن. یکی گفتی آقا لایه هاشون با هم یکی نیست، یا متریال هاشون با هم یکی نیست. متریال ها رو هم متفاوت بذاری همون ایراد پیش میاد. درست شد؟ یا مثلا گچ و خاک بخوای بری تو سنگ. حالا فینیش 1 و 2 رو بهت گفتم چه تفاوتایی با هم داره. بالا به پایین بری هسته رو، پایین به بالا بیای، گفتم باید
عدد شما چی بشه؟ افزایش پیدا کنه. حالا فانکشن ها رو هم بهت گفتم، ولی 2 تا نکته تو فانکشن ها هست. یه ممبرین لیر داریم که گفتیم چیه؟ عایق رطوبتیه. این لایه بیارمش ادیتال، من میام اینجا ادیتو میزنم میام اینجا این لایه رو میزنم ممبرین لیر، میام اوکی کنم. میگه آقا ممبرین لیر فانکشن requires zero thickness، یعنی ممبرین لیر شما که نمیتونه ضخامت داشته باشه. برید تو اینترنت سرچ کن عایق ممبران ببین چه شکلی، عایق رطوبتی ممبران ضخامت نداره که. وقتی ضخامت نداره تو اینو صفر بذاری. این یه نکته. نکته دوم، من یه فینیشی دادم، یه لایه تعریف کردم، دوست دارم لایه بزنم صفر، اوکی کنم برم بیرون، درست شو؟ صفر رو نگرفتم، میام صفر بذارم. میگه که only layers with the function set to membrane may have zero thickness. میگه تنها لایه هایی میتونند ضخامت صفر داشته باشن که ممبرین باشن. در غیر این صورت لایه شما حتما باید ضخامت داشته باشه. خیلی اوکی. این 2 تا نکته هم بهت گفتم، یکی اینکه هیچ لایه‌ای نمیتونه صفر باشه، یکی ممبرین لایرت باید حتما صفر باشه. هر چیزی در مورد ترسیم دیوارهای داخلی و خارجی متریال دیشون بود تا این سطحی که شما الان باید بدونید. جلوتر پیشرفت‌ترش رو با هم میبینیم تو پروژه که میگیریم، پروژه‌مون رو شروع کنیم، دیوارهای پیشرفته‌تر چیزتر میبینید با حالتهای مختلف. اما تا این حدی که باید یاد بگیری بدونی ادیتش چیکار میکنه تو دیوارا، من بهت یاد دادم. الان هم دیوار داخلی میتونی ترسیم کنی با متریال دادم، هم دیوار خارجی ترسیم کنی با متریال دادم. خب امیدوارم استفاده کافی رو از این جلسه برده باشی. سوالی داری میتونی بیای این پایین صفحه واسه من کامنت بذاری یا تو واتساپ سوالت رو با من در میون بذاری، مطرح کنی، پاسختو بگیری. به زودی هم از طریق سایتمون میتونید تیکت بزنید و پرسشاتون رو اونجا مطرح کنید. ما حتما ایرادهای شما رو، اشکالاتتون رو برطرف میکنیم. امیدوارم استفاده کافی رو برده باشید. تا جلسه آتی شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.